از سید بزرگوار خواهش کردیم و یکی از دوستا و عزیزای ما چندین وقت پیشتر ازشان استدعا کردن که در این باره برای جوانان به زبان فارسی و انگلیسی صحبت کنند تا اینا خوب پیشان تعلیل شود و انشاءالله خداوند امر حاجتایشان عباداتشان قبول کنه. بر محمد و آل محمد صلوات. آقا صاحب بزرگوار تشریف آوردن، بر سلامتیشان صلوات بلند ختم کنیم. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله رب العالمین و العاقبة للمتقین. ثم الصلاة والسلام علی سیدنا و نبینا و مولانا ابی القاسم محمد. اللهم صل علی محمد و آل محمد. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. ولو انهم اذ ظلموا انفسهم جاءوك فاستغفروا الله واستغفر لهم الرسول ووجدوا الله توابا رحيما. صدق الله العلي العظيم. برای هر کدام ما بسیار اهمیت حیاتی داره که هم دوستان خود بشناسیم، هم موافقان خود بشناسیم و هم مخالفان خود. این بحث آنقدر حیاتی هست که زندگی ما و اهمیت ما منوط و مرتبط به همین مسئله است. یکی از ویژگی‌های بسیار برجسته و بارز اهل بیت علیهم السلام دشمن شناسی است. و این دشمن شناسی اهل بیت به خصوص امیرالمؤمنین علی علیه السلام آنقدر عمیق است که یکی از بزرگان در وصف امام می‌فرماید که علی تیر از کمانجسته الهی بر چشم دشمنانش بود. چون امام در هر حرسه و در هر جبهه برنده بوده و مثل یک تیری که از کمان الهی جسته بر چشم دشمن اصابت کرده و دشمنان را مغلوب ساخته. و از این خاطر هم بوده که امام این همه دشمن داشتن. کسانی که رهرو او مسیر و او مکتب هستند هم دشمن آفرین هستند. ولی ما افراد نیستیم که به صورت اتوماتیک و خود به خودی دشمن تراش باشیم. نه، اصل این است که قرآن، پیغمبر خدا، اهل بیت و به تبع آن همه پیروان اهل بیت رحمت هستند، نعمت هستند، موهبت هستند. ولی برای آدمای ظالم و متخلف، انسانهای سالم و انسانهای صالح یک منشأ دردسر و مزاحمت است. مشکل در خود این افراد است که اونا چون ظالم هستند، اهل بیت، نبوت، وحی برای خود یک خطر احساس می‌کنند. اینجاست که مکتب وهابیت تحت عنوان یک اندیشه بسیار خطرناک و مطرح در عصر ما ابراز وجود میکنند و بر ما هست که باید نسبت به این جریان بسیار قوی از لحاظ تبلیغاتی و اقتصادی آشنایی پیدا کنیم. متاسفانه بسیاری وقتا ما در صدد تضعیف همدیگر هستیم و به رقابت و مخالفت و چی بسا خصومت در بین خود با سایر برادران مسلمان خود، هم از شیعه و سنی و یا خود شیعیان میپردازیم و در بین خود، در جمع خود، در خانواده خود و در جامعه خود به رقابت و به خصومت میپردازیم. این در حالی است که بزرگترین مخالف و بزرگترین دشمن را به فراموشی سپردیم. و از اینجاست که باید این بحث جدی بگیریم و به او دقت خاصی داشته باشیم تا بتونیم که از لحاظ ذهنی، از لحاظ گفتاری، از لحاظ نوشتاری با یک حربه قوی و مساف از اینا بریم و بتونیم که اونا را از صحنه خارج کنیم. بحث وهابیت یک بحث بسیار جدی در جهان اسلام در عصر حاضر است. وهابی‌ها خودشان سلفی میگن. سلفی یعنی کسانی که وابسته به پیشینیان هستند. پیشینیانی که در برگیرنده اصحاب و تابعین رسول خداست. وهابی‌ها معتقد هستند که به خاطر اینکه ما انحرافات جهان اسلام را بزداییم، باید به قرآن و به سنت و به روش و رفتار صحابه و تابعین، نسل بعد از صحابه، باید متوسل شویم. در ارتباط با مکتبشان عقل، منطق و کلام و یک سلسله مقوله های از این قبیل کنار گذاشته و فقط به نص، حدیث و آیات متوسل میشن و یک جمود و یک تعصب خاصی در این دارند که باید احادیث آنطوری که است باید معنا کنند. نه ای که عقل
و بصیرت در ارتباط با تفسیر اسلام دخیل بدانند. با یک روی بسیار خشک و متحجرانه مثل طالبان میاین و به اسلامی ساختن جامعه میپردازند. اینجاست که فرق‌های بسیار فاحش بین وهابی‌ها و سایر فرقه‌های مسلمان مخصوصاً مذهب تشیع وجود دارد. مسلمان‌ها در ارتباط با بحث اعتقادات، توحید، نبوت غیر از اینکه معتقد و استفاده از نصوص قرآن و راهنمودهای پیامبر خدا هستند، در عین حال می‌خواهند که این نصوص و این تعلیمات بر اساس عقل و بصیرت تفسیر کنند و تبیین کنند. وهابی‌ها نسبت به این مسئله مخالفت دارند. پس یک ویژگی مهم وهابیت تاکید بر قرآن و سنت سلف، یعنی پیشینیان، اما نسل اول و دوم صدر اسلام است. وهابیت اندیشه است، مسلکی است که تقریبا از 300 سال به این طرف تبارز کردن اگر بخوایم که وهابیت مطرح کنیم. ولی در واقع ریشه های وهابیت برمیگرده به تعلیمات امام احمد حنبل که یکی از مذاهب چهارگانه اهل تسنن است و ایشان معتقد به اصالت حدیث و برخوردهای بسیار یعنی خاص در ارتباط با دین بودند که این امام یکی از مذاهب هم به عقلانیت و به منطق و مقوله های از قبیل فلسفه روی خوش نشان نمیداد و بسیار تاکید بر تعبیر اسلام بر اساس امی تعابیر، امی جملات و امو ظاهر آیات و روایات داشت. این در حالی است که قرآن کریم ظاهری داره و باطنه. این در حالی است که قرآن کریم ما را به تعقل و خردمندی و بصیرت امر میکنه. و این در حالی است که پیغمبر ما یک پیغمبر حکیم بود و یک پیغمبر بسیار مستدل بود و بسیار سخنان رسول خدا مبتنی بر عقلانیت و در عین حال وحیانت هستند. خب محمد امام احمد حنبل در طول چندین صد سال اندیشه در یک جمع بسیار محدود گسترش یافت و استقبال شد تا اینکه در قرن هشتم ابن تیمیه، یک شخصیت عربی که در سوریه زندگی میکرد، با وجود آمد و این اندیشه را احیا کرد. اندیشه امام احمد حنبل بیشتر رونق بخشید و این ویژگی را به این مذهب بیشتر بخشید که شدیداً ضد تشیع عقیده خود آراست. یعنی یک ویژگی بسیار مهم تفکرات و آثار ابن تیمیه ضد شیعه بودنش است. و اینجاست که ابن تیمیه به خاطر از اینکه به قول خودش ضد بدعت و نوآوری ها در دین گام بگذارد، رفتن به قبر، رفتن به زیارت، سایبان ساختن بالای مقبره را توسل شفاعت به یک شکل بسیار جدی رد کرد و آمد این چیزا را تحت عنوان شرک و انحراف و بدعت مطرح کرد و کسانی را که مجالس مثلا عاشورا را برپا میکنند، مجالس میلادالنبی را برپا میکنند، منحرف و بدعتگذار نامید و اینا را شدیداً مورد محکومیت قرار داد. افکار این آقا که از حربه تهمت مخصوصا علیه شیعه استفاده کرد. چون ببینید ما بعضی وقتا کسانی را داریم در جامعه که به خاطر از اینکه حریف خود بکوبن از تهمت استفاده میکنن، نه از واقعیت، نه از سند. این دانشمند که یک شخصیت دارای تعریفات و آثار بسیار گسترده هم بودن، از حربه تهمت و احساسات و برافروختگی علیه تشیع و دیگر مسلمان‌ها استفاده کرد. و این کتاب‌ها و آثاری که آقا نوشت برای تقریباً 5-6 قرن خاک خورد و هیچ کس به اون چندان توجهی نمی‌کرد تا اینکه محمد ابن عبدالوهاب تقریباً 3 قرن قبل در عربستان به وجود آمد. Brothers and sisters, we need to know about those who are our enemies, those who are against us. Right from the beginning, when the son of Islam emerged in the Arab Peninsula, the dawn of Islam caused so many enmities and animosity. And by the same token, Imam Ali alayhi salam was so strong in his in his positions, in his defense of Islam, that he was making so many enemies. So much so that he has been described as an arrow which is going to the eye, sight of the enemy of Islam. So those who are following of Imam Ali, those who are followers of Imam Ali, they also make enemies. And it's not that we are adventurous, we are extremists. No, they are against us. We are not against them. We are happy to have a very peaceful coexistence with Wahhabis. It is the Wahhabis who say that the Shias are kafir, they are mushrik, they are not Muslim. Not only Shias, they say that all Muslims except those who are not
except those who are agreeing with their dogma, everybody else is kafir, and their blood can be shed and they can be killed, and there is no problem about that. So we need to know about those who are so aggressive against us. The school of thought of Wahhabism is primarily rooted in the teachings of Imam Hanbal, who was one of the 4 Imams of the Sunni school of thoughts. Imam Hanbal was especially following the Ahl Hadith school of interpretation of Islam, and they have a very fanatical approach towards the sayings of Rasulullah. They do not resort to wisdom, to basira, to rationality, and they are very rigid, very fanatic, and very right. And in the meantime, they are against the people who are utilizing aql and philosophy and logic in interpretation of Islam. So after Imam Hanbal, someone by the name of Ibn Taymiyyah, he was living in the 8th century, and he was a scholar, and he wrote so many books, and he was very much against Shias. He was declaring so many Islamic practices like going and visiting the shrine of Rasulullah and Imams as haram. He was saying to build a tomb for the dead body is haram. You can't make a cover for someone who has died. You shouldn't do it. You shouldn't make nazir. You shouldn't make nazir or sacrifice for the awliya and ayyamah. Most of these things are very minor, very secondary issues. But he paid extreme attention to these very minor issues and made them very important. And on the basis of the condemnation of those who act according to these practices, like if someone is going to Karbala, he is making haram. If someone is going and visiting the shrine of Rasulullah, he is committing a sin. And then if someone is asking for tawassul, he is kafir. He is mushrik, and then you can kill him. So that's why the Wahhabis, the Taliban, and some other groups like Al-Qaeda, they easily kill people because in their beliefs, killing is very easily accessible because people are mushrik and kafir and they are against Tawheed. So in order to clean the Muslim Ummah from their existence, you can kill them, you can wipe them out of the surface of the earth. So that's giving them a very aggressive approach. The main idea behind Wahhabism is they want to eliminate the Islamic constructions, Islamic tombs, the Islamic signs of Rasulullah when it comes to the question of his shrine, his tomb, and Imam Ali and Imam Hussein and so many other saints and awliyas. They want to wipe them out of the surface. This is one of their major important dogma of belief. The other belief is that they say that Rasulullah and the other prophets and saints, they are ordinary people. We don't have to be very much respectful towards them. They are like us. Once they die, they are just ordinary people, and you don't have to pay a very exclusive and very special attention towards them. So they even wanted to demolish the shrine of Rasulullah, but most Muslims stopped them and they couldn't do it. So that's why when you go to Medina, you are not able to touch the shrine of Rasulullah. There are soldiers, although if you go to Mashhad and if you touch the shrine of Imam Reza alayhi salam, what happens? Nothing. Just you want to be blessed or you want to express your love and passion. But they are so aggressive and so narrow-minded that on the basis of these very minor issues, they want to make a major dogma, belief, and response in a very aggressive and in a very offensive manner. I was in Mashhad, and in Mashhad, in the Imam Reza alayhi salam shrine, it is written, sister, to come to the shrine of Imam Reza is mustahab, but to wear hijab is a must. As our sister was very nicely talking about hijab, she was right, hijab is a must, but visiting a shrine of a wali or imam is a mustahab. So even in our mazhab, when we say it is mustahab, it means it is not a first, it's not a must. You don't have to go there, but if you go, that's highly recommended, that's very good. If you don't go, you're not committing a haram. But the Wahhabis, they kill people because why you go to the Karbala. So that's why when people go to Karbala, there are bomb blasts. They forget that even we believe it is mustahab. We think going to Hajj is a must.
There are so many Shias who have gone to Hajj, but they have not been in Karbala. But because they are so narrow-minded and so rigid and aggressive, they think that the Shias are going to Karbala and they worship Imam Hussein. Look at that degree of stupidity. Who goes to Imam Reza or Imam Hussein and says, "Oh Imam Reza, you are my God, you are my Lord, you are my Creator"? No, everybody says that they are servants of God. They are abd, they are awliya Allah. They say, he is a man of Allah. They don't say he is Allah. Unfortunately, they are so aggressive. Unfortunately, they are so ignorant, and that's why we have so many problems. And Wahhabism is very important. Now in the Middle East, there are 1,800 television channels. About 300 of them are actively working against Shias and Ahlul Bayt. 300 television channels. Look at that. And there are 40,000 internet sites actively propagating against Shias. This is very interesting. Why is it so? It is because the Shias are very strong. It's because they are very important. About 25 years ago in this country, there were so many propaganda going on against communism. There was even magazines called Problems of Communism. There were conferences and seminars, but nobody cares about communism, Marxism, leftism. Because communism is marginalized. It has been defeated. It has been gone away. But Islam, no. Everybody talks about Islam, negatively or positively. Because Shias are strong, because Islam is strong, so there is propaganda against Shias. خب ما گفتیم که دو قسمت بسیار عمده تفکر وهابیت یکی است که وهابی‌ها معتقد هستند که ما باید آثار پیامبران مثل مرقدشان، مقبرهشان، زیاراتشان محو کنیم، نابود کنیم، برای اینکه مسلمان‌ها که اونجا میرن مشرک میشن و از اونا استمداد میجوین، از اونا استعانت و کمک میطلبن. این شرک است، این توحید نیست. دیگه ای که معتقد هستند که پیغمبرها، اماما افراد معمولی بودن، حالا که مردن با ما کنون فرقی ندارن. بنابراین چون اینقدر ما باید با اونا توجه کنیم. از این خاطر از نظر وهابی‌ها رفتن به مدینه منوره یک گناه است، یک انحراف است. و اونا به خاطر از اینکه زور مسلمان‌ها را ندارند در برابر همچین یک حضور انبوهی چند صد هزار نفری و بلکه میلیونی مسلمان‌ها تسلیم هستند. و الا اگر میتونستند حتی مقبره رسول الله را هم نابود میکردند. اما طوری که از ائمه بقیه اونا نگذاشتند که بالایشون یک مقبره ساخته شد، مثلا زیارت امام رضا علیه السلام. در زیارت امام رضا علیه السلام بالای در یکی از درها نوشته است که خواهر رفتن به زیارت مستحب است و پوشیدن حجاب واجب. یعنی از نظر ما شما رفتن به زیارت یک امر استحبابی و دلبخواه و اختیاری است. ولی وهابیت میگه که نه، شما چون زیارت میرین، شما میرین امام رضا را میپرستین، از او کمک میخواین و اینجاست که شما مشرک هستین و شما باید کشته شوید، برای اینکه شما باعث بدبختی مسلمانان هستید. و اینجاست که مشکل و عمله و تهاجم موجود است. وهابی‌ها را گفتند که مذهبشان مذهب شرک، فقط و فقط عادت دارند که بگن شرک شرک شرک، مذهب حرام حرام حرام، مذهب ممنوع ممنوع ممنوع، مذهب بدعت بدعت بدعت، مذهب محکومیت قبر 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 است. یعنی کلا یک دیدگاه منفی، متعصبانه و بسیار سختگیرانه. یکی از نویسنده‌های غربی نوشته کرده بود که عربای وهابی، عربای سعودی، اینا وقتی که سر مسائل خانمای خودشون میرسن، اینقدر سختگیر و متعصب هستن، باز خودشون که میرن در کشورهای غربی اینقدر فاصل و بلهوس که چی براتون بگم. یک نوع منافقت. متاسفانه بسیاری از مذهبیای من است. در مسائل ناموس و خانوادگی خودشون اینقدر سختگیری است که صدای خانم شکست نشنوه، نام شکست نفهمه، روی شکست نبینه. خب ولی وقتی که در قسمت نوامیس و خانم و خوار دیگران میرسن، who cares? This is a kind of hypocrisy. منافقت یا یک نوع تناقض است. یا مثلا شما ببینید که زن اجازه نمیدن که درایو کنه، درست؟ ولی امی مجله تایم نوشته کرده بود که فقط دخترای روسپی لبنان نام گرفته میشناسن. یعنی شما در حدود 25 سال پیش که با یکی از میشنامه‌های مجله تایم و نیوزویک مراجعه کنید، یا تایم بود یا نیوزویک، دقیقاً در حدود 22 سال پیش. این می جمله را نوشته کرده که پادشاه سعودی فقط دخترای بدکاری لبنان نام گرفته میشناسه. اینجاست که وهابی‌ها میاد مسائل دیگری را تحت عنوان انحراف و بدعت مطرح میکنن، مخصوصاً ویژگی شدید ضد شیعی دارن و ویژگی شدید ضد ایران دارن و اینجاست که منافقتشون بسیار به وضاحت تشخیص داده میشه و یا جهالتشون. یا قابل یادآوری است که امروزه وهابیت به چندین شاخه تقسیم شده. ما وهابیای لیبرال داریم، وهابیای بسیار افراطی معتقد به اون افکار داریم، وهابیای یعنی نسبتاً دارای افکار تجدید نظر شده داریم، وهابیایی داریم که شیعه میشن، وهابیایی داریم که مذهب اهل تسنن قبول میکنن
و وهابیایی داریم که در حالت تحیر و تعجب هستند که یعنی وضع چی قرار است، به خاطر از اینکه اینا در معرض تبلیغات شیعه هم قرار گرفتن از طریق سایت ها، تبلیغات تلویزیونی و رادیوها و فهمیده شده که بسیار چیزایی که اینا میگن تهمت است و شیعه برای حرفای خود استدلال دارن. اینجاست که من چند نکته در ارتباط با استدلال ها مطرح میکنم تا وقتی که ما با وهابیان مواجه شویم باید با یک استدلال مواجه شویم که بتونیم که در این مورد از عهده بحث و پاسخ براییم. خب یکی از چیزایی که وهابی‌ها رد میکنن توسل است، از چیزای دیگه که رد میکنن شفاعت است، سایبان ساختن بالای مقبره است که بالای قبر میگن شما نباید یک سقف بسازین، اینا حرام است. در حالی که شما ببینید مثلا ساختن سایبان بالای قبر میتونه که باعث ازی شود که یک نفر خونش ریخته شود، یا چرا به نام اولیاء نظر میتین و یا چرا مثلا مجالس عاشورا و میلاد النبی رو میگن اینا حرام است، اینا گناه است و این چیزا. در قرآن کریم هست که خداوند میفرماید که حضرت عیسی علیه السلام وقتی که مائده آسمانی برای حضرت عیسی علیه السلام آمد از خداوند مطالبه کرد که خدایا این روز برای ما عید بگردان. یعنی در اثر نزول غذا و حضرت عیسی ایشان خواستند که اون روز به عنوان یک جشنواره، یک عید شناخته شود و از این خاطر وقتی که یک روز خاصه به خاطر یک مناسبت بسیار با ارزش توسط یک مجموعه از مؤمنین تجلیل میشه، گرامی داشت می داشته باشند، چرا این انحراف این توارث داره شد؟ وهابیان مشکلشان این است که در بحث توحید مسئله را درست نفهمیدن، خواستن که انحراف بزداین، خودشان به یک انحراف برتر و بدتر متوجه شدند. اصولا ما هم معتقد هستیم که اسباب را مستقل دانستن در تأثیر شرک متداول بین اهل توحید است. یعنی من نمیتونم بگویم که مثلا دکتر بود که مرا شفا بخشید، یعنی دکتر در تأثیر گذاریش خودش ذاتاً این صلاحیت داره که مرا شفا بخشه. ما از دکتر تشکری میکنیم و دکتر را تاثیرگذار میدانیم، ولی میگیم که اصل شفا سلامتی از خداوند نشأت میگیره و این خداست که دکتر را خلق کرده، دوا را خلق کرده، انسان را خلق کرده و ذات تاثیرگذاری از ذات باری تعالی نشأت میگیره. دکتر یک وسیله است و قابل تحسین و سپاسگزاری هم هست. اینان ما هم معتقد هستیم که ائمه بنده های خدا هستند، نه خدا. هیچ شیعه نمیره به امام رضا علیه السلام و به امام رضا به عنوان یک یعنی پرستشگاه نگاه نمیکنن، بلکه به عنوان یک عبد نگاه میکنن. ولی انحراف وهابی‌ها رو شما ببینید، آقای عبدالرب رسول سیاف یکی از رهبران مجاهدین نامش عبدالرسول بود، یعنی به اصطلاح بنده رسول یا غلام رسول. وهابی‌ها وقتی که در افغانستان روسا آمدن، در افغانستان نفوذ پیدا کردن، بالای سیاف فشار وارد کردن که این نام درست نیست، باید تو بگی عبدالرب رسول سیاف، بنده پروردگار رسول سیاف. این آقام که خودش در الازهر درس خوانده و یک دانشمند برجسته هم هست، همین کار کرد. خب به خاطر از اینکه برش خاصیت داره و اربحان داره دیگه. غافل از اینکه کلمه عبد تنها به معنای پرستنده نیست، به معنای نوکر و غلام و مزدور هم آمده. در خود قرآن کریم مثلا ولا تنکحوا المشرکین حتی یؤمنوا، با مشرکین ازدواج نکنید مگر اینکه مشرکین ایمان بیارن. ولعبد مؤمن خیر من مشرک ولو اعجبکم، یک بنده، یعنی بنده این که به معنای غلام است، ولعبد مؤمن خیر من مشرک ولو اعجبکم، یک بنده مؤمن یعنی یک غلام مؤمن ارزشش بیشتر است از یک مشرک ولو این که زیباییش خیره کننده باشد. و این شکل در ارتباط با یک دختر کنیز میگن، چون اینجا عبد است که به معنای غلام است. در قبل از این آیه خداوند میفرماید که ولا تنکحوا المشرکات حتی یؤمن ولامة مؤمنة خیر من مشرکة ولو اعجبتکم، با انسان مشرک ازدواج نکنید، برای اینکه کنیز مشرک، ببینید کنیز در برابر عبد قرار داده، یعنی غلام زن و غلام مرد. یک کنیز مشرک بهتر است از یک زن مشرک که زیباییش ببخشید کنیز مؤمن بهتر است از مشرک ولو مشرک زیباییش خیره کننده و شگفت انگیز باشد. آقای رسول که خودشان آقای رسول سیاف در مصر تحصیل کرده، میایه این مسئله را میپذیره، غافل از اینکه خود قرآن ردش میکنه و این نیست مگر یک برخورد بسیار سطحی و عجولانه و سودجویانه در ارتباط با اصطلاحات و واژه‌های قرآنی. همینطور در ارتباط با مسئله مثلا استعانت طلبیدن، در ارتباط با توسل، در ارتباط با شفاعت، در قرآن کریم مثلا توسل یا شفاعت مثلا گفته شده که فقط و فقط
شفاعت مربوط خداست و هم در بعض جاها به اذن خدا، غیر خدا هم اجازه شفاعت داره. در حدیث هم هست که علما، شهدا هم میتونن که شفاعت کنن. در بحث توسل که آیه قرآن کریم من در ابتدا خواندم، چون وهابی‌ها یک دستاویز قویشون نیست که شما چرا دعای توسل میخونید، شما چرا برای امامانتون توسل میکنید، بنابراین شما مشرک هستید، پس شما کشته شوید. خب ما در این آیه که در ابتدا خواندیم خداوند کریم میفرماید که وقتی که یعنی ولو انهم اذ ظلموا انفسهم، وقتی کسانی که خودشون به خود ظلم کردن پیش تو میاین و از تو میخواین، از خدا میخواین که برشان استغفار صورت بگیره و از تو میخواین که برشان استغفار کن. تو یعنی وقتی که استغفار میکنی خدا وقتی که اونا را میبخشه، اونا خدا را بخشنده پیدا میکنن و خدا را پیدا میکنن یعنی توبه پذیر و رحیم. یعنی قرآن کریم ایرا اجازه داده و تایید کرده که کسانی که خودشان به خود ظلم کردن اونا برن پیش رسول خدا و رسول خدا بر از ما استغفار طلب کنن. پس ما اجازه داریم که متوسل شیم با رسول خدا و بگیم یا پیامبر تو برای ما استغفار کن، همچنین برای امامان خود. خب وهابی‌ها میگن بحث توسل در قسمت اموات ما قبول نداریم، در قسمت زنده ها قبول داریم. غافل از اینکه شهدا که نمردن، شهدا زنده هستند. ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله اموات بل احياء ولكن لا تشعرون. کسانی را که در راه خدا کشته شدن اونا را شما مرده نکنید، اونا زنده هستند، شما شعور و آگاهی و فهم زیر ندارید و این بیشعوری شما را نشون میده. ائمه‌اش ما معتقد هستیم شهید شدن، مثلا علی علیه السلام شهید شد. اگر ما به امام متوسل میشیم، امام زنده است به تعبیر قرآن. و چون وهابیت یک دید بسیار بسته داره و به قول مولوی جلال الدین بلخی که میگه که هر کسی از ظن خود شد یار من، از درون من نجس اسرار من. هر کسی من از خارج و از بیرون میخواد بشناسه، از درون من و از به اصطلاح کفش های من که در جای به خود قرار بده نمیخواد که من بشناسه، چی میکنه؟ ما را از بیرون میشناسه و مورد اتهام و آماج تیرهای خود قرار میده. این در حالی است که اگر بیاید و کتاب شیعه را بخونه نه تنها روشن میشه بلکه میپذیره این مکتب یا حداقل تعصبش کم میشه. پس بحث توسل هم بحث بسیار مختصر و ساده شمیست. Brothers and sisters, I was talking about how the Wahhabis are making major mistakes. One of their major problems is that they want to know and study Shia from non-Shia sources. As so many Orientalists, they want to study Islam from non-Islamic sources. Whereas the right approach is to know Islam or Tashayyu from Islamic sources, from Shia sources, and from non-Islamic Shia sources. That's more logical and rational. The Wahhabis, after the invasion of Russian government in Afghanistan, they were very influential. And they came to Afghanistan, and that's why Al-Qaeda was making bases, and they are so strong in Afghanistan, and now they are weakened. Anyway, so when they came, there was a leader by the name of Rasul Sayyaf, Abdul Rasul Sayyaf. They asked him that you should change your name to Abdul Rab Rasul Sayyaf, not Abdul Rasul Sayyaf, because it's not good to be the abd of Rasulullah. We are the abd of Rab. But they forget that in the Holy Quran, the word abd is also used for slave, not necessarily for someone who is worshipping Allah subhanahu wa ta'ala or worshipper. So this is one of the reasons, shows how short-sighted they are. By the same token, according to the Holy Quran, the people who have been cruel and oppressive against themselves, they have been taught in a way that when they are cruel against themselves, they go to Rasulullah, they go to Allah and ask for repentance. And Allah subhanahu wa ta'ala is saying that then they will find Allah as someone who is most compassionate and someone who is very much accepting the forgiveness, and he is accepting the repentance of those who are sinful. So in this ayah, Allah subhanahu wa ta'ala is approving and confirming tawassul. But they are against tawassul, and they say it's just permitted for those who are alive, not those who are dead. But they forget that the shuhada are alive, and we think that our imams are alive. And even according to Rasulullah, the shuhada are not just people who were killed on the battlefield. Someone who is seeking knowledge and on his way towards gaining knowledge when he dies, or someone who immigrates and he wants to come to another place because of escaping from atrocities
of people who are against Islam, and if on his course towards his destination he is killed, he is also a shaheed. So shuhada are not just people who are killed on the battlefield. And we think that shuhada are alive, as Quran says that. But they say that you're doing kufr, you're doing shirk, and we kill you, we condemn you, and there is opposition, and there is a problem. Let me tell you this. The Wahhabis are saying that these actions are bid'ah, but they do not say that to establish a government, to establish a country, and call it as Saudi is not a bid'ah. In no part of the world, a country is called by a family. No one is allowed to say that this country, for instance, Kennedy family was a very popular family in America, but no American government or American citizens say the United States of Kennedy family. But the Saudis are so superstitious and so ignorant and so bid'at guzar, I should say. They are people of innovations, that they call their country after a family. Arabistan is Saudi, whereas the name of that territory was Hijaz, Mecca, Medina. Now, if you want to ask someone from Saudi Arabia, where are you from? He says, I'm from Saudi. He doesn't say, I'm from Hijaz. So this is a deviation, this is a great sin. More important than that, to have a royal system by itself is a bid'ah, because Rasulullah was not a king. He didn't make his son as a prince. And when we say Imam Ali is a Khalifa, not because he is Imam is his son-in-law or his cousin, no, because he was eligible, because he was the most efficient, the bravest, the greatest person after Rasulullah. Not that because he has family relationship with Rasulullah. Although in the Quran, Moses was asking Allah subhanahu wa ta'ala to make Khalifa his brother Harun, and so many other examples are like that. But look at these Wahhabis, they forget that their system is full of sin and bid'ah, innovation, because the royal system is against Quran. Why? In a Muslim land, I'm not talking about the non-Muslim lands, Allah subhanahu wa ta'ala says in the Quran and quotes from the Queen of Sheba, Sallu ala Muhammad wa ala Muhammad. إن الملوك إذا دخلوا قرية أفسدوها وجعلوا أعزة أهلها أذلة وكذلك يفعلون. Kings, when they come to a village, they cause corruption, and they make the people who are aziz as zalil. And the people who are respectful, the kings make them disrespectful. This is the mission of the kings. So Quran is against the kingdom system. Quran is against the royal system. But the Wahhabis never say that the royal system in Hijaz is a bid'ah. They don't say, why you, the family of Saudis, are calling this holy land after yourself. It's not your private land. It doesn't belong to your mother or sister or your father. They don't say that. They don't say, why you're leading this luxurious lifestyle. No, they're quiet about that. They just say, the Shias are kafir, the other Sunnis are kafir, and we are Muslims, and we engage in battlefield against you, and we wipe you out of the surface of the earth. This is a great crime, this is a great bid'ah, this is a great sin. And the Quran says, the muluk, the kings, when they come to a village, they cause corruption. And they make aziz zalil. That's their mission, that's their performance. So the Wahhabis have a very short-sighted approach towards Islam. They are very defective in their approach towards the deen. They say salaf, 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 the sahaba, sahaba, or tabi'in. But they forget about Ahl al-Bayt. Whereas Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam says, إِنِّي تَارِكٌ فِيكُمُ الثَّقَلَيْنِ كِتَابَ اللَّهِ وَعِتْرَتِي وَمَا إِن تَمَسَّكْتُمْ بِهِمَا لَن تَضِلُّوا. I go, but I leave behind me two heavy things. Quran and Ahl al-Bayt, Itrat. And as long as you resort to them, you will not be misguided. The Ahl Sunnah brothers, they have changed the Itra into Sunnat. But now, according to the Ahl Sunnah scholars, they say that originally it was Ahl al-Bayt, it was Itra, not Sunnat. The word Sunnat was put there by Amawis, by Muawiyah and Yazid's men, and it is made by those who are liars and kadhab. And when the great scholars like Shaykh
Saqaf, when he was asked, he said that that's wrong. The original, the right word is Itrat, not Sunnah. And according to Imam Muslim and Tirmizi, this hadith is mentioned by Itrat, not Sunnah. And now even in Sheikh Ibn Baz was also saying, the great Mufti of Saudi, that yes, it is Itrat. But they are not fully abiding by this hadith, because they don't emphasize the significance of Itrat and Ahlul Bayt. They just say Quran, Sunnah and Salaf, Sahabi. And they forget that the Sahabis were killing each other and they were fighting against each other. And Muawiyah was cursing Imam Ali alayhi salam. And Osman was beating Abdullah ibn Mas'ud and Ammar ibn Yasser. And Aisha was condemning Osman and condemning Muawiyah himself. And so many fighting and corruption and atrocity was launched by Yazid and his mate against Sahabi, against Itrat, against Ahlul Bayt. But they just keep quiet and they say, no, we don't want to talk about this. And sometimes even they say that no, they are not right, they are fabricated, but they are very wrong. And even all the Ahlul Sunnah sources and scholars say that yes, they are reality, but we better not talk about them. So they think that the people are so ignorant that they don't go to these books, they don't go to the libraries, and they just listen to what they say. I had a friend in Saudi Arabia, and I will tell you later about the story. خب دوستان عزیز، وهابیت یکی از ویژگی‌هایی که داره بسیار ضد زنان است، ضد خانم‌ها است. زنها اجازه درایو ندارن، زنها حق رأی دادن ندارن، زنها حق ندارن که وزیر شوند، زنها حق ندارن که کارهای مختلفی در سطوح بالا را انجام بدن. و در نتیجه این قدر مشکل ایجاد کرده که بعضی از خانم‌های خاندان سلطنتی میان به کشورهای دیگه پناهنده میشن. و شیخ زکی یمانی که وزیر نفت عربستان بود، دخترش یکی از دخترای دانشمند است که فعلا در انگلستان زندگی میکنه. خود شیخ زکی یمانی از کسانی است که انتقادات بر علیه وهابیت داره، چند کتاب نوشته کرده. دیدگاه‌های نسبتاً مثبت نسبت به شیعه هم داره. و چند نفر از شخصیت‌های دیگه وهابی مثل دکتر عماد که یک دانشمند وهابی بوده و از علمای برجسته وهابی بوده، در خود عربستان تحصیل میکنه و از شاگردای مخصوص ابن باز بوده، مفتی اعظم سعودی. شیعه شد و آمد در ایران زندگی کرد و از کتابایی نوشته کرد. مثلا یک کتابش گفتگوی بی ستیز است که بیاین گپ بزنیم ولی بدون ستیزجویی. و ایشان با عنوان یک وهابی شناس تاکید میکنه که با وهابی‌ها که شما صحبت میکنین این حدیث اطرت بسیار مطرح کنید، سرش تاکید کنید. و این یادآوری میکنه که ما در مجالس خصوصی وهابی‌ها که بودیم، وهابی‌ها این دغدغه را داشتن که علی علیه السلام را به یک نحوی محکوم کنند و بگویند که اگر علی نمیبود بسیاری از فسادها و فتنه‌ها در تاریخ اسلام به وجود نمی‌آمد. بالعکس عثمان بسیار تمجید میکنند. این در حالی است که بزرگترین شخصیت‌های مثلا معاصر و بسیار اندیشمند اهل تسنن مثل سید قطب، مودودی بسیار نسبت به عثمان خلیفه چهارم نظریات انتقادی دارند. حتی یکی از دانشمندان افغان در تلویزیون زرین که یک شخصیت از برادرای پشتون است، استاد پاهنتون است و تخصصش هم آقای فعلا اسمش دقیقاً بیانم نیستم، یک واژه پشتو است. این تقریبا 2 ماه پیش در تلویزیون گفت که عثمان یک آدم بسیار نالایق بود. بله. با آقای ثاقب یک مصاحبه داشت، آقای ثاقب که در زرین است. بله. یعنی امروزه در بین روشنفکرای اهل تسنن، در بین دانشمندایش این ذهنیت نیست که خلفای راشدین هر کاری کرد ما دیگه باید در برابرشون چشم و گوش بستن قداست قائل باشیم. حتی یک از شخصیت‌های آمدن انتقادات نسبت به مثلا شخصیت‌های مثل خلیفه دوم و سوم دارن، منتها جرأت نمی‌کنن که مطرح کنن و از فحوای کلامشون فهمیدن نشن. مثلا شیخ محمد عبدو که یکی از دانشمندای وهابی میگه که عبدو از گپش فهمیده میشن، از ببخشید درباره سید قطب میگه که حتی در نسبت به خلیفه دوم انتقاد داره، چون عثمان یعنی با کمک به یک نحو خلیفه دوم به قدرت رسید و علی علیه السلام اونجا وجود داشت و علی را یک قسم صحنه سازی کردن که باید منزوی شود و این همه گرفتاری‌ها وجود آمد. خب به هر تقدیر ما میخوایم اینو بگوییم که وهابیت از حربی تهمت استفاده میکنن. وهابیت خواسته که انحراف به زدن خودش به بدترین نوع انحراف مبتلا شدن. وهابیت آمده فقط و فقط شعارش حرام، شرک، بدعت، قبر نرید، در حالی که قبر رفتن کجای مثلا یک عقیده یک آدم منحرف میزنن. علی علیه السلام میفرمایند که یک جامعه چرا بدبخت میشه؟ 2 عامل مخصوصا یادآوری میکنه. یکی که اراذل و اوباش جلو میافتن و انسانهای نجیب و انسانهای نیکو عقب میافتن. دیگه یکی فرعیات جای اصول میگیرن. مثل همین شعاری که وهابی‌ها میگن مسائل اصولی را آمدن فرعی ساختن. مثل اینکه چرا بالای قبر مقبره ساختید، چرا زیارت میرید، چرا نظر به نام
اولیا میدی؟ چرا مجلس مثلا شهادت امام حسین نمیگیری؟ غافل از این که عاشورا یک بهانه برای تبلیغ اسلام است. واشنگتن پست 2 سال پیش یک بررسی کرده بود درباره دخترای شیعه افغانستان و دخترای اهل تسنن افغانستان و دریافت این راپورتر واشنگتن پست که دختران شیعه در افغانستان سطح فرهنگ آگاهیشون بالاتر است. خب این توضیح نداده بود، اما مشخص است که مجالس حسینی یکی از دلایل بسیار عمده ترویج معارف دینی است و بلند بردن سطح فرهنگ و آگاهی است و از این خاطر است که من خودم دیدم از دوستان، چون بسیار دوستان صمیمی اهل تسنن دارم، آدمای بسیار فهمیده اهل تسنن که میگن شیعیان چقدر خوشبخت هستند که در محافلشون چقدر مطالب عمیق و ارزشمند مطرح میشن و این در حالی است که خواهران اهل تسنن از بسیاری از مجالس مذهبی و کلی یعنی رانده شدن در اکثر کشورهای اهل تسنن و شمول افغانستان و این باعث یک سری کمبودی ها میشن. خب پس عاشورا بهانه برای تبلیغ اسلام است. شما بیاین ثابت کنید که در کجا عاشورا باعث انحراف میشن. اینجاست که سال گذشته یک انفجار مهیب در مثلا کابل صورت میگیرن و خاطر از اینکه شما چرا میایین در خیابان ها در سرک ها میایین تجلیل میکنین از عاشورا و چرا مثلا همچین یک حرکت انجام میدن. در همین جهت من یک نکته دیگه هم یادآوری کنم و اویی است که یک ضرب المثل است در زبان فارسی و اویی است که میگن که یک خانه پر از دشمن باشه بهتر است تا خالی باشه. یعنی ما خب در آرزوی دشمن تراشی نیستیم، ولی ما از اینکه دشمن داشته باشیم خوف نداریم، برای اینکه ما اگر در بین منحرفین مخالفت داشته باشیم یک انحرافی در ما را نشان میده. در قید آنی هم که بدش نام یاد است یادش بخیر هر کی ز ما یاد میکنه. هر کسی که از ما یاد میکنه یادش بخیر، ولی اینکه بدش نام باشه، چون وقتی که شما مورد محکومیت قرار میگیرین یعنی شما حضور دارین، یعنی شما مطرح هستین، یعنی شما قوی هستین. این است که تبلیغات اسلام اهمیت اسلام نشان میدن. این است که انفجاری که بر علیه شیعه صورت میگیره، همین دیروز 100 نفر در پاکستان کشته شد به خاطر از اینکه طرف نه اهل سنت، چون اهل سنت هم در برابر وهابیان قرار داره و اونا اهل سنت هم میگن مشرک هستن و کتابایشون هم میگن که مبلغ شرک است و این از قول محمد بن عبدالوهاب در مجالس خصوصیش نقل شده و بعدا انعکاس و انتشار پیدا کردن. این عملات به خاطر دفاع از خودشان است، چون احساس خطر میکنن. وهابیان میگن که شیعه خطرناکتر از یهود است. یک سوال مطرح شده این پیشتر که آیا وهابیان خطرناکتر است یا سایر مخالفین اسلام؟ از یک نقطه نظر اما دیدگاه خود وهابیان داره که میگه شیعه خطرناکتر است، مثلا دیگه جمعیتایی است که مثلا مشخصا یهودا را نام میگیرن. ما میگیم که وهابی‌ها خطرناکتر هستند. چرا؟ برای اینکه اینا در جهان اسلام در داخل آمدن، یک نفاق به وجود آوردن. یکی از ادبا دعا میکنه میگه خدایا مرا از شر دوستانم حفظ کن و از پس دشمنان خودم برمی‌آیم. دشمن مشخص است، خارجی است، دقیق است، درست است، ولی این دوست است که بیشترین ضربه را میزنه تحت عنوان اسلام با این ریش، با این عبا، با این قبا و با بسیار مقدسات. بنابراین اینا از داخل میان یعنی ضربه میزنن و حتی اینجا دیگه مسئله بسیار سیاسی میشن. حتی تبلیغات ضد شیعه و ضد ایران را که وهابیت و عربستان سعودی میکنن نشان دهنده است که در بین از اینا دشمنان به شکل بسیار فعال نفوذ کردن. شما ببینید ما در ایران بودیم، در ایران نواقص و کمبودی‌های چی در نظامش و چی در جامعهش هیچ شکی نیست، ولی در این شکی نیست که مردم ایران مسلمان هستند و مردم ایران به خاطر اسلام واقعا که بسیار قیمت‌های سنگین پرداختن و بعد از مقصود این 30 سال اخیر قرآن بسیار مطرح شدن، زبان عربی بسیار مطرح شدن و ترویج اسلام. همین تاکید یک سر حجاب داره که حجاب یک مسئله اسلامی است. میگن که حکومت ایران از کل عریفای خودتان است که مهار کنه، یک نتونسته که خانم‌ها را مهار کنه. یعنی هنوز مشکل حجاب با خانم‌ها داره، برای اینکه کس نمیتونه که با این خانم‌هایی که حجاب اصلا رعایت نمیکنن حریف شه. خب شما ببینید حجاب یک مسئله ظاهرا عربی است، اسلامی است و تبلیغات دینی در این مملکت توسط خود مردم، حالا من نمیگم توسط نظام، اینا نادیده میگیرن فقط به خاطر اینکه شما چرا انتقاد و اعتراض نسبت به خلفای راشدین دارید، چرا معاویه را رد میکنید، چرا صحابه را مثلا درباره‌شون نظر انتقادی دارید مثل خالد بن ولید، چرا زیارت میرین، چرا این کارا را میکنید. غافل از اینکه همین ایرانی‌ها 100,000 نفر میرن حج و صدها میلیون دلار به جیب عربستان سعودی سرازیر میشن. و این بسیار مسائل دیگه که بیشترین کتاب‌های اسلامی امروز در ایران چاپ میشن.
بیشترین شاید افاظ در ایران دارند. بعض وقتا قاریان ایران از قاریان دیگر کشورها دست بالا پیدا میکنند. خب وقتی که شما میایین یک جامعه را که اینقدر به اسلام علاقه داره، ولو نواقص مگر در افغانستان، عربستان و یک کشورها نیست، اینا را تحت عنوان مشرک و کافر و تحت عنوان منحرف، که حتی در اسناد ویکیلیکس آمده که شاه عربستان مثلا از بعضی کشورها خواسته بود که ایران اژدهاست، ایران شما بمباران کنید به خاطر اینکه اژدها نباید سر بلند کنه. خب حتی اینا در این سطح آرزو میکنن که جامعه اسلامی شیعه که یکیش ایران است سرکوب شود. خب این نشان میده که در بین از اینا واقعا که کسانی هست که اینا ای درد دین ندارن، بلکه اینا میخواین که جنگ داخلی را ایجاد کنن، کمونی که کردن در افغانستان، در پاکستان، در عراق. مثلا شما ببینید این شیعه به قدرت رسیده تا اندازه دست بالا پیدا کرده، این انفجارات، این کشتارها، در حالی که شما گروه‌های وهابی در زمان صدام کجا بودید؟ صدام یک آدم بیدین، لامذهب، قاتل، جنایتکار، وحشی که شیعه و سنی را از دم تیغ بزن. نه عربستان سعودی کدام فعالیت علیه صدام، بلکه در خدمتش بودن و بیلیون‌ها دلار در خدمتش قرار دادن. خب این نشان میده که ببینید که اینا چقدر خر هستند، چقدر وحشی هستند و چقدر یعنی آدمایی هستند که عالی دست دیگران قرار گرفتن، که در عراق تبدیل کردن به یک کارزار از بمبگذاری و تروریسم که شما میلیون ها نفر میای کربلا از کشورهای مختلف باید انفجار صورت بگیره. حالا به شما چی؟ در حالی که امام حسین یک شخصیت عرب از این ظاهرا، یک شخصیت اسلامی است و یک شخصیت از خود مکه و مدینه است، ولی اینا احساس خطر میکنن از مذهب شیعه، برای اینکه مذهب شیعه یعنی مذهب ضد اشرافیت، یعنی ضد سلطنت سعودی، یعنی تاکید بر امامت. مردم لبنان نشان دادن که حکومت‌های عرب مسلمان چقدر بی‌غیرت هستند. از این خاطر باید اینا سرکوب شوند، چون سعودی و حکومت مصر استی مبارک نتونست که از عهده مثلا دفاع از فلسطین برای. حالا من این چیزا رو میگم ولی مسئولیت داشته باشم مهم نیست دیگه. من میخوام اینو بگویم که چون مردم لبنان سعودی ها را بی غیرت و به شش آمد ثابت کرد که اینا فقط به عیاشی و زن بارکی و شراب و عرض کنم که قصر ساختن مشغول هستند. خب طبیعی است که یک مجموعه شیعه اینا را بسیار آلوده نشان میده و اینا باید سرکوب شوند، اینا باید کوبیده شوند، اینا باید محکوم شوند. اینجاست که مسئله بسیار سیاسی میشه و مسئله بسیار شکل برخورد نظامی به خود میگیره و صدها میلیون دلار نه بلکه بیلیون ها دلار مصرف میشه که باید شیعه تکفیر شوند. آقای طیب که رئیس فعلی الازهر است گفت که در زمان استی مبارک بر من فشار وارد شد توسط پادشاه سعودی و استی مبارک شیعه را کافر اعلام کرد. و بعد من آمدم گفتم که شیعه نه تنها کافر نیست بلکه میشه پشت سر یک امام شیعه نماز خوانه، یک شخصیت بسیار خوب است، امام اهل تسنن و عالم فعلی الازهر. و توصیه میکنه اهل تسنن که کتابای شیعه را بخونن، از جمله خودشون میگه من کتابای شهید باقر صدر خواندم که یک شخصیت بسیار بزرگی بود. Yes, brothers and sisters, I wanted to say that one of the reasons why we say that the Wahhabis are acting in a very anti-Islamic manner is when they are against Shias and especially against Iran. I'm not talking about the government of Iran, I'm not talking about the policies of Iran, I'm talking about the society of Iran. The society of Iran is a Muslim society, it's a Shia society. But they are condemning this society. Why you are against, let's say, Muawiyah? Why you are against Yazid? Why you are not appreciative of the Khulafa? So what? You kill hundreds of thousands of people because of some people who died 14 centuries ago. And we have reason to say so. Dr. Hassan al-Haikal said that I was having a meeting with King Abdullah. And in that meeting, he just asked me, how are you with women? How are you with dealing with ladies? And then he was critical of King Abdullah that look at him at the age of 80, he is just talking about women in a very formal political meeting. And the next day, the Saudi radios and television broadcasted that there was a political discussion about the world affairs and the Middle East policies between Hassanin Haikal and King Abdullah. The radio broadcasted as such, but in reality, Hassan al-Haikal says, he just asked me about how are you dealing with women at this age. This is something which is coming from Hassan al-Haikal, who was the editor of Al-Ahram news magazine in Egypt. He's a very important Arab figure. And he says that I wanted to find out whether Iran is mainly Persian, nationalistic or Islamic. And then he says, according to my research and studies, I say that no, as Saudi says, the Iranian society is not primarily
acting nationalistically. It's not mainly Persian, it's mainly Islamic. And that's why he himself, a Sunni Arab, recommended the Saudi and the other governments to establish contact with Iran, because they were saying that the Iranian society is a Persian society, they are still against Islam, they are still against the Khulafa because Omar made them Muslim. That's stupid. That's wrong. Ayatollah Mutahhari, Dr. Shariati, and so many other great scholars, they condemn those Iranian writers that they say why Arabs came and made Iran Islam. Anyway, Sallu ala Muhammad wa ala Muhammad. The second salawat louder, please. The third salawat louder, please. بعد از صحبت من در 3-4 دقیقه گفتن که خیلی چی گیری کنم. بعد از سخنرانی گفتن که یک دعا هم داره خوانده میشه. بنابراین اینجا ما فقط میخوایم که به صورت مختصر بگویم که یعنی وهابیت امروز مبلغ تحجر و سختگیری است و ذهنیت‌هایش یک ذهنیت‌های بسیار خصمانه است نسبت به شیعه، در بینش انشعاب و چند دستگی به وجود آمده و ایجاب میکنه که ما بیشتر نسبت به وهابیت معلومات و آگاهی پیدا کنیم و این صحبت‌ها و این مسائل به هیچ وجه کافی نیست. بنابراین ایجاب میکنه که از طریق اینترنت، از طریق کتاب‌هایی که وجود داره ما به این مطالعه کنیم. حتی یک شخصیت‌های وهابی امروز ضد وهابیت شدن و وهابیت رو به ضعف است و این پول سعودی است که مخصوصاً وهابیت زنده نگه داشته و در عین حال بیخبری جهان اسلام از خود مکتب اهل بیت و از این خاطر است که اینا زده اهل بیت هستند، برای اینکه یعنی کلید مرگشان به دست اهل بیت و به دست علمای شیعه هستند و در واقع کلید حیاتشون برای اینکه ما ضد وهابیت نیستیم، اونا ضد ما هستند و اگر قرار باشه که یعنی یک روشنگری صورت بگیره، بعد صورت بگیره، این بس باعث نجات و باعث یعنی رهایی اونا از این خرافات میشه. کعبه آباد است از اصنام ما، خندزن کفر است بر اسلام ما. بدل میگه که کعبه را، مکه را، حجاز امروزه اشغال کردن یک خانواده‌ای که اونا در فساد و در انحطاط و در خرافات غرق هستند تا حدی که تا یک مملکت به نام خود ساختن و ان شاء الله که اینا اصلاح شوند، ما اول بر اصلاحشون دعا میکنیم و ان شاء الله که سر عقل بیان و امروزه ما ایران به عنوان یک انحراف میگیم که وهابیت با خاندان سلطنت با هم تبانی کردن، یک جای شریک شدن که عربستان حکومت کنن. یک عالم دینی هیچگاه خود در خدمت یک پادشاه قرار نمیده. رسول خدا میگه وقتی که عالم میاد پیش امیر، هم عالم فاسد است هم امیر. این امیر است که باید بره پیش عالم و با دنبال عالم باشه. و اینجاست که علمای سعودی در خدمت یک نظامی هستند که این نظام مخصوصا توسط یعنی انگلیس‌ها به قدرت رسید که اونا می‌خواستند که ترکیه عثمانی را تضعیف کنند. و لارنس آف عربیا، فیلم لارنس آف عربیا رو ببینید، محصول سینمای هالیوود است که در اونجا چطور یک عرب یعنی یک تبعه انگلیس میاد در عربستان، اینمی خاندان سعودی را وهابی‌ها را کمک میکنه که بر علیه ترکیه عثمانی که 700 سال حکومت کرد، اینا به یک انشعاب را به وجود بیارن و شورش را به وجود بیارن، کمک میشن، باز اینا میان حکومت به دست میگیرن و تا امروز مورد حمایت هستن و یک دردسر و یک گرفتاری را به وجود آوردن. و الحمدلله که فعلا در غرب یک بیدارگری به وجود آمده که میگن که حمایت از عربستان باعث بدنامی خود غربی‌ها میشه، برای اینکه جهان اسلام از اینکه حکومت‌های دموکراتیک حامی یک حکومت دیکتاتور باشه ناراض هستند و این بسیار ظالمانه است و در نتیجه یک تجدید نظر به وجود آمده و ان شاء الله که حکومت سعودی هم عنقریب سر عقل بیا اصلاح شود و جای خود بهتر به یک نظامی که منتخب باشه. بر محمد و آل محمد.